آن روز که خورشید دلارای محمد افتاد در اشراق، از پرتو نوری مه سیمای محمد روشن بشد افق. در عرصه افق رسانید خداوند آوازه او را، از غلغله شهرت غوغای محمد ترسا شد فسوق. از روزی ازل مقصد و مقصود دو عالم او بود به تنها، از کوکب دولت والای محمد، از کوکب دولت والای محمد لرزا شد زراق. پیغمبر محمود صفات است و نکوزاد، آن صاحب اعجاز منشق بشده مه به یکی مای محمد، خوش فعل و خوش انشاق. از شرم قدش سرو خجالت زده گشته، از شرم قدش سرو خجالت زده گشته، مانده به لب جوی آهو شده سرگشته به صحرای محمد چون بنده آباق. با شمع شبستان دل و جان محبان افتاد فروغه، از پرتو انوار تجلای محمد در محفل میثاق. خوشبو شده از بوی گلستان وجودش دوران و زمانه، و از نکهت زلفین سمنسای محمد مشکین شده آفاق. لوح و قلم و کرسی و افلاک طفیلش فردوس برین هم، من چون نشوم واله و شیدای محمد جان بازی تنتا. سرخیل رسول خواجه طه لقب است او، با تاج الامروک حیران شده خلعت زیبای محمد اسماعیل و اسحاق. یوسف که به خوبی کله از ماه ربودی، از شعشعه حسن مشتاق بودی با گل رعنای محمد با آن قدر الشوق. حسن همگی مقتبس از حسن رسول است، حسن همگی مقتبس از حسن رسول است. گویم به تو بشنو جوشیده برون حسن دلارای محمد از عالم اطلاق. خوبان جهان را چه مناسب که بباشند در عالم خوبی، هم دعوی حسن چمن آرای محمد او آمده خطاق. آن که بستوده ورا با هم اوصاف در محکم تنزیل، آن است که بستوده ورا با هم اوصاف در محکم تنزیل. خلاق ازل خالق و مولای محمد با خوبی اخلاق. وصف نتواند همه اوصاف نبی را، یک یک بشمارد. عاجز بود از حل معمای محمد فکر همه مشاق. در راه زلالت برود زار معانید، در دشت بمانده به پیرو شرعی معلای محمد به یار و بلافاق. به پیروی شرع معلای محمد به یار و بلافاق. از خرمن جودش همه را بهره رسیده،
از خرمن جودش همه را بهره رسیده، جان باد فدایش. هستیم فقیران و گداهای محمد، او صاحب این فوق. بی بهره بود دشمنش از نعمت جنت، بی بهره بود دشمنش از نعمت جنت. در قعر جهنم ریزند به حلقی همه اعدای محمد، جوشیده غسوق. هر دم بر روانش بفرستیم سلامی از شوق محبت، امید که با همت اعلای محمد یابد دل ملسوق. توتی به فصاحت نرسد در سر بازار، با دانش کل کم هرچند زبان را با ثناهای محمد با من کند الحاق. با مدح نبی کل که بیانی من نادان بشکست زبان است، موصوف به اسم است و مسمای محمد در صاحبی اسباق. هرچند زی وصفی هرچند زی اوصاف کمالات محمد گویم بنویسم، نتوان به شمار آورم آلای محمد از ساقی خوش ساق. نتوان به شمار آورم آلای محمد ای ساقی خوش ساق. ما تشنه لبانیم به صحرای محبت، ما تشنه لبانیم به صحرای محبت. دریاب تو ما را از جام لبی لعل شکرخای محمد، بخشای می باغ. تا از سر مستی بنویسیم غزلها از نعت کمالش، چون غنچه بود جلوه انشای محمد زینت دهی اوراق. گرچه نبود طبع مرا فکر سفارز در راه نزاکت، دارم طمع از جود و عطاهای محمد آن صاحبیش فوق. شاید نظر بر من ناکام نماید در عالم امید، شادم به نام طرب افزای محمد از ایش نرهراق. مجنون خیال حوثی دیدن اویم، مجنون خیال حوثی دیدن اویم در عالم رویا. آشفته از عشقی قد بالای محمد جانی منی مشتاق. طیران بنماید به هوای طلبش روح، طیران بنماید به هوای طلبش روح در عالم بالا. دل شاد بگردد به تماشای محمد در عالم اشواق. سودا زده عشق رسول ثقلین است جان من محزون، سرگشته بگردم به تولای محمد در کوچه اسواق. کی باشد و کی دست دهد ای صمدی من، کی باشد و کی دست دهد ای صمدی من، روزی شود دینم مانم سر خود را به قدمهای محمد ای واهبی ارزاق. ای خالق کونین در آن دم که بمیرم، ای خالق کونین در آن دم که بمیرم، در کش قلمی عفو با جرم من از حرمتی اسمای محمد در پیچش دو ساق.
چون لطف تو بر محتضر عشق بیفتد، چون لطف تو بر محتضر عشق بیفتد، نارد به زبانش از شوق نظر در رخ زیبای محمد او نکته من راق. عبدالحی مسکین بود از لطف تو یا رب اندر همه احوال، عبدالحی مسکین بود از لطف تو یا رب اندر همه احوال، جویان نصیب ذکرمهای محمد ای حضرت خلاق، جویان نصیب ذکرمهای محمد ای حضرت خلاق.